در میان اصحاب پیامبر کسانی نبودن که شراب خورده باشن؟ بودن. تو چقدر جرمت کلان شد به اندازه وحشی ابن حرب جرمت کلان نمیشه. حضرت حمزه را جگرش را پاره کرد، جگرش را پاره کرد، شهیدش گردانید. سید الشهدا هست. خیلی جرم کلان است این. قلب رسول صلی الله علیه و سلم را زخم کرد، سید الشهدا را شهید کرد، قلبش را بیرون کرد. ولی وقت وحشی ابن حرب میخواست مسلمان شود، ورقه نوشته کرد به رسول خدا صلی الله علیه و سلم، گفت یا رسول الله. وقتی ورقه از مکه برده شد به مدینه و پیش رسول خدا، در او ورقه نوشته بود یا رسول الله، من میخواهم مسلمان شدم اما من قتل کردم، من بزرگترین گناه مرتکب شدم، بر علیه شما جنگیدم. آیه از فراز آسمان ها نازل می شود. چه آیه شیرین است، بار بار از علما شما را شنیدین. با وحشی ابن حرب آیه از آسمان نازل می شود. وحشی می گوید من بت پرستیدم، من شرک کردم، من قتل کردم، من زنا کردم، من شراب نوشیدم. این همه را به پیامبر نوشته کرده بود. یک آیه از آسمان نازل می شود. بسم الله الرحمن الرحیم قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. آیه نازل شد ای محمد صلی الله علیه و سلم، بگو به بندگان من، بگو به اونهایی که بی‌نمازی کردن، به اونهایی که شراب نوشیدن، به اونهایی که پدر و مادر آزار دادن، به اونهایی که قتل کردن، به اونهایی که قمار زدن، به اونهایی که خیانت کردن، به اونهایی که زنا کردن، به همه‌شان بگو لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت پروردگار ناامید نشوید. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله کل گناهان شما را میبخشد. انه هو الغفور الرحیم. ای جوان، آیا جفاکاری نیست در برابر امت پروردگار نافرمانی؟ آیا بیوفایی نیست در برابر ایتو وفادار و مهربان که سجده نکنی؟ آیا بیوفایی نیست که وقتی میدانی فلانی چیز حرام است در دین ولی باز هم انجامش میدهی؟ آیا بیوفایی نیست؟ شهر ابن حویشب میگوید بعضی ها میگن که خدا غفور است، رحیم است، مهربان است، گناه میکنه. خواهی بنده، وقتی تو میدانی خدا غفور است و رحیم است، چرا دیده و دانسته گناه میکنی؟ چرا دیده و دانسته نافرمانی میکنی؟ اگر خطای از دست سرزن نگران نشو، توبه بکن، الله جل مجدود تو را میبخشد و دوستت هم دارد، رهایت نمیکنه. پس بناهن دوستان من، وقتی این آیه نازل می شود رسول خدا در ورقه نوشته کرد، به وحشی ابن حرب روان کرد. وحشی که این را دید گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. پس هر چقدر جرم تو بزرگ است از وحشی ابن حرب نیست. یک سوال دارم از تو عزیز من، با آواز بلند جواب بده. رحمت پروردگار بزرگ است یا گناهان انسان ها و جنیات؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا آسمان ها؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا دریاها؟ پس چرا ناامید باشی؟ یک بار با آواز بلند بگوین الله، ناامید از رحمتت نیستیم. وقتی که رحمت و از او از کل گناهان انسان ها و جنیات بزرگتر است، چرا جوان ناامید شود که مرا خدا نمیبخشد؟ الله رحمتش از همه بزرگتر است. حدیث بخاری است
رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود ان رحمتی، الله می فرماید ان رحمتی سبقت غضبی، رحمت من سبقت کرده از غضب من، از غضب من رحمت من سبقت کرده است. یک روز پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن در مجلس، از باب بنی شیبه داخل شدن، داخل حرم شدن، دیدن که اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم در جای جمع هستند، میخندن. رسول الله صلی الله علیه و سلم این عطا ابن ابی رباح میگوید من از یک از صحابه پیامبر شنیدم که اطلع علینا رسول الله صلی الله علیه و سلم و نحن نضحک، پیامبر صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن ما میخندیدیم. بعد از اینکه پیامبر تشریف آوردن دیدن که اصحاب میخندن، فرمودن اتضحکون و النار من ورائکم، شما میخندین در حالی که آتش جهنم به پشت سر شما هست، شما میخندین. گفتن لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. ای اصحاب من، اگر چیزی را که من محمد میدانم شما بدانید، کم میخندین و زیاد گریه میکنین، کم میخندین زیاد گریه میکنین. حتی در روایت دیگر میآید اگر چیزی را من میدانم شما میدانستین، بستر گرم زنان خود را ترک میکردین، پای برهنه به صحرا میرفتین و گریه و زاری سر میدادین. اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم میگوید وقتی این کلام را از پیامبر شنیدیم خشک ما زد، همه غمگین شدیم، درون ما پر از غم شد. رسول خدا تشریف بردن، دوباره برگشتن و رفتن. چند لحظه و دقیقه نگذشته بود دیدیم که باز جمال نازنین محبوب ما، باز آفتاب تابناک، باز چهره مهتاب که شب 14 است دوباره به ما رو آورد. وقتی که نزدیک شد به اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم نزدیک شد، همین که نزدیک شد این آیه را خواند نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم و ان عذابی هو العذاب الالیم. این آیه چی معنا داره؟ آیه همی است ای پیامبر ما، ای محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم، بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم، بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم. ای اصحاب پیامبر قلب شما نشکند، الله غفور و رحیم است. پس الله هر بنده را میبخشد، هر گناهی که مرتکب شده، فقط توبه بکند، فقط توبه بکند.